با سلام، فصل رگرسیون رو در خدمتتون هستم. توی این فصل رگرسیون خطی تک متغیره رو براتون خواهم گفت. گرادیان کاهشی رو میگم، رگرسیون خطی چند متغیره و یه دو ترفند عملی توی رگرسیون چند متغیره رو براتون توضیح میدم. جهت یادآوری، همونطور که قبلا گفتیم، هدف تخمین خروجی از داده‌های جدید هست. به عنوان مثال تعیین قیمت مسکن، همونطور که گفتیم ورودی‌های ما متراژ خونه هستن و خروجی قیمت خونه. اگر ما یک خط رو بتونیم فیت کنیم روی دیتا هامون، میتونیم مقدار تخمینی قیمت یک خونه که دیتاشو از قبل نداریم رو به دست بیاریم. ولی در عمل تو مسائل واقعی ما با یک متغیر و یک خروجی سر کار نداریم. حتی اگه تعداد متغیرهای ورودی ما تعدادش 2 بشه، اون وقت هم حتی درک شکل میره رو به پیچیدگی. حالا ما برمیگردیم به همون دیتا ست خودمون که قیمت گذاری مسکن باشه و فقط بر اساس یک متغیر ورودی کار کنه. ما احتیاج به یه سری نامگذاری ها داریم. ببینید، اگر ورودی ما با متراژ خونه باشه و خروجی قیمت خونه باشه، به تعداد نمونه های ما، یعنی تعداد خونه هایی که قیمت گذاری شدند، ما تعداد نمونه های آموزشی میگیم که با M نشون میدیم. به X ها که در اینجا متراژ ها هستن، متغیرهای ورودیمون میگیم که خیلی جاها به اون ویژگی میگن. و به Y متغیر خروجی یا متغیر هدف میگیم. و به زوج مرتب X و Y نمونه های آموزشی میگیم. ما این مجموعه آموزشی رو به الگوریتم یادگیری ماشین میدیم. ماشین یک فرضیه رو ارائه میده و بنابراین بر اساس این فرضیه، حالا اگر یک متغیر جدید بهش داده بشه، میتونه یک خروجی جدید رو تخمین بزنه. برای درک بهتر فرضیه باید ببینیم نمایش فرضیه به چه صورتی هست. در این مثال اگر ما یک متغیر داشته باشیم، یعنی X، در کلی ترین حالتش به صورت خطی یک خط رو میتونیم فیت کنیم روی دیتا هامون. به این نوع رگرسیون خطی تک متغیره میگن. توی مثال خونه اگر بخوایم از رگرسیون خطی تک متغیره استفاده کنیم، 2 تا پارامتر داریم، پارامتر تتا 0 و پارامتر تتا 1 و متغیرمون که x هست، تا بتونیم فرضیه یا هایپوتزیس رو تشکیل بدیم. حالا بیام یک مقدار بیشتری در مورد هایپوتزیس و پارامترها و چگونگی تاثیر پارامترها روی هایپوتزیس صحبت کنیم. من 3 تا مثال اینجا آوردم برای اینکه ببینیم هایپوتزیس چطور تغییر میکنه. تو مثال اول تتا 0 رو 1.5 گذاشتم، تتا 1 رو 0 که نتیجهش میشه یه خط. تو مثال دوم تتا 0 رو 0 گذاشتم، تتا 1 رو نیم که یه خط میشه با شیب 1/2. و در مثال سوم هم تتا 0 رو 1 و تتا 1 رو نیم گذاشتم که اونم میشه یه خط. حالا باید ببینیم کدوم یکی از این 3 خط روی دیتاهای ما بهتر فیت میشن. یعنی در واقع اون خطی برای ما بهتر هست که به صورت دقیق تری روی دیتاها فیت بشن. بنابراین فاصله دیتاهامون، فاصله عمودیشون به این خط هایپوتزیس برای ما مهم هست. برای همین هم یه تابع تعریف میکنیم به نام تابع هزینه که میانگین مجموع مربعات خطا به عنوان تابع هزینه شناخته میشه و هدف اینه که هزینه مینیمم شه. یعنی باید ما پارامترها رو طوری انتخاب کنیم که تابع هزینه مینیمم شه. برای مثال اول ما که یه خط صاف میشد و خیلی ساده در نظر گرفتیم، یه همچین منحنی برای تابع هزینه به دست میاد. همطور که میبینید توی این مثال ساده مینیمم ما برای تتا 1 مساوی با 1 اتفاق میفته. تو قسمت‌های بعدی در مورد پیدا کردن این مینیمم صحبت می‌کنیم که یکی از مهمترین روش‌ها برای پیدا کردن مینیمم گرادیان کاهشیه. موفق باشید.